اگه موهات خشک و آسیب دیده است یا دیگه اون برق قبلی رو نداره، قطعاً اسم کراتین و بوتاکس به گوشت خورده. اما شاید ندونی که فرق این دوتا با هم چیه و کدومش مناسب تره برای موهای تو. امروز قراره با هم خیلی راحت بررسی کنیم که کراتین چیه و بوتاکس چیه و اینکه کدومش بیشتر به درد موهای شما میخوره. پس اگه دوست داری موهای خوشگل داشته باشی و نمیدونی چی کار کنی، تا آخر ویدیو با من باش. سلام، من سایه هستم. توی این ویدیو میخوایم با هم بررسی کنیم که کراتین و بوتاکس چی هستن و هر کدوم مناسب چه موییه. اول بریم سراغ کراتین. خب میخوایم ببینیم کراتین چیه. کراتین یه نوع پروتئینه که توی ساختار موهای ما، پوست ما و ناخن ما به صورت طبیعی وجود داره. یعنی بدن ما خودش کراتین تولید میکنه. ولی با گذر زمان، نور آفتاب، دکلره‌های پشت هم و خیلی اتفاقات دیگه، کارهای دیگه‌ای که ما با موهامون انجام میدیم، این کراتین به مرور از توی مو از بین میره. ما وقتی میایم کراتین میکنیم موها رو، در اصل داریم کراتین از دست رفته رو به موهامون برمیگردونیم. حالا نکات مثبت کراتین چیه؟ یکی این که موها رو نرم میکنه و تا حد زیادی صافی میده به ما. صافی در حد اتو کشی نه، ولی موها رو کاملا صاف میکنه. یه شاین خیلی خوبی رو به موهامون میده. یعنی ما وقتی موهامون کدر میشه، خشک میشه، اون شاینه توی مو از بین میره. کراتین اون شاین رو به مو برمیگردونه و از همه مهمتر باعث میشه که موهات راحت‌تر حالت بگیره. ولی خیلی از محصولات کراتین دارای فرمالدهید هستن که اکثرا توی مواد قدیمی بیشتر این فرمالدهید دیده میشه. اینا به خاطر اینکه از مواد شیمیایی توش استفاده شده، ممکنه که برای ریه ما خیلی مناسب نباشه. یه مسئله دیگه این که بعد از اینکه موهامون رو کراتین میکنیم، حتما باید از شامپوهای بدون سولفات استفاده کنیم. خیلی‌ها از اینکه شامپوی بدون سولفات استفاده میکنن خیلی راضی نیستن. حالا میخوایم ببینیم بوتاکس مو چیه. یعنی واقعا تزریق میکنن توی مون؟ نه، اسمش خیلی گول زننده است. ولی بوتاکس یه نوع احیای خیلی قویه مو، یعنی باعث آبرسانی زیاد مو میشه، نرمی و درخشندگی زیادی به موهامون میده، ماندگاری خوبی داره برای کسایی که موهای دکلره شده دارن، موهای آسیب دیده دارن، یا اینکه خیلی خشک و وزه موهاشون. بوتاکس معمولاً به نظر من گزینه خیلی خوبیه. بوتاکس مو یه ترکیبی از آمینو اسیدها و ویتامین ها و روغن های مختلفه که برای سلامتی مو خیلی واجب و ضروریه. برخلاف کراتین که تمرکزش روی صافیه، بوتاکس بیشتر روی احیای مو مانور میده. یعنی اگر که یه فرمول خیلی ساده بخوام بهتون بگم، کراتین احیای کمتر، صافی بیشتر، بوتاکس صافی کمتر و احیای بیشتر داره. حالا از نکات مثبت بوتاکس مو بخوام بهتون بگم، وز و خشکی مو رو از بین میبره، موها رو نرم و براق میکنه. اما باید بهت بگم اگر دنبال موهای لخت هستی، بوتاکس اصلا گزینه مناسبی براتون نیست. بریم سراغ یه مقایسه خیلی کامل از کراتین و بوتاکس. برای هممون خیلی جالبه که بدونیم دقیقاً هر کدوم چه مزایایی چه معایبی داره و کدومش برای ما بهتره. هدف اصلی کراتین صافی، درخشش و از بین بردن وز مو هستش. هدف بوتاکس ضخامت بیشتر، نرمی بیشتر و احیای مو هستش. مواد تشکیل دهنده کراتین، پروتئین، کراتین، فرمالدهید تو بعضی مواقع و یا حالا یه سری مشتقاتشه. اما مواد تشکیل دهنده بوتاکس طبیعی تره. روغن‌های آرگان داره، کراتین ملایم داره، آمینو اسید داره و تمام چیزایی که مورد نیاز برای درمان مو هست. کراتین سطح مو رو صاف میکنه و کوتیکول ها رو مرتب میکنه، یعنی از حالت پراکندگی در میاره. اما بوتاکس داخل ساقه مو نفوذ میکنه و سعی میکنه موها رو عمقی درمان کنه. از مراقبت های بعد انجام کراتین اینه که حالا موهامون رو محکم نبندیم، تا 2-3 روز نشوریم، از شامپوی بدون سولفات استفاده کنیم، حتما از حمام میایم موهامون رو خشک. ولی بوتاکس یه ذره راحت تره، یعنی اینکه میتونیم که حالا هفته یه بار از شامپوی بدون سولفات استفاده کنیم
معمولا همون روز هم میتونیم موها رو بشوریم. اما الان در حال حاضر یه سری کراتین هم هستش که کراتین های آنزیمیه، اونا دیگه اصلا کلن که سیستمش فرق داره، شستشو داره و اصلا شما اون تایم قرنطینه رو مثل قدیم ندارین. یعنی کراتینه ها هم وارد یه مقوله جدیدی شده که خیلی براتون راحت تر انجام میشه. حالا یه سری باور غلط هست که خیلی ها دهن به دهن دارن اینا رو به گوش هم میرسونن. میخوایم بررسی کنیم ببینیم کدوم اینا درسته و کدومش غلط. یکی از مهمتریناش اینه که همه میگن کراتین کردم و موهام ریزش پیدا کرد. کراتین مستقیما باعث ریزش مو نمیشه، مگر اینکه کیفیت مواد خیلی توی کراتین مهمه. اگر از مواد فیک یا مواد خوب استفاده نشه، خب مو به تبع خراب میشه، به جای اینکه نتیجه خوب بگیری نتیجه اشتباه میگیریم. دوم اینکه موقع مواد گذاری مواد کراتین روی ریشه سر، چون ما با فاصله این کار انجام میدیم، مواد روی ریشه سر نشتی میکنه و اون تایم مکس مواد کاملا داره روی سر کار انجام میده و بعد از یه مدت که شما کراتین کردین متوجه میشین که ریشه موهاتون سوس شده و ریزش مو گرفته. یعنی در اصل ریزش مو مربوط به کراتین نمیشه، مربوط به کراتین کارتون میشه که چه موادی استفاده کرده و چقدر تبحر داشته توی انجام کراتین. باور دیگه اینه که میگن بوتاکس مو فقط یه ترند توی بازاره، اما این اصلا درست نیست. شاید یه ذره اسمش فانتزی باشه ولی در واقعیت بوتاکس کاملا میتونه به خاطر ترکیباتی که داره موهای شما رو احیا کنه، به خصوص موهایی که خیلی آسیب دیده است و دکولوره های خشک داره. یه باور دیگه اینه که میگن هر کسی با هر مویی میتونه هم کراتین کنه هم بوتاکس کنه. باید بهتون بگم بوتاکس رو شاید هر کسی بتونه انجام بده، یعنی هم مویی که طبیعیه، هم مویی که سوخته است، آسیب دیده است، خشک، وزه، حالا هر مویی میتونه کار بوتاکس رو انجام بده. چرا؟ به خاطر اینکه بوتاکس احیای کامل موه، تارای مو رو ضخیم میکنه، مو رو نرم میکنه. خیلی ها شاید دلشون بخواد حالت و فرم موهای خودشون رو حفظ کنن ولی موهای سالمی داشته باشه. اما کراتین روی هر موی قابل اجرا نیست. یعنی شما وقتی که، چون معمولا کراتین رو کسی انجام میده که موهای صافی میخواد، وقتی یه نفر موهای خشک و آسیب دیده و سوخته ای داره قطعا کراتین گزینه مناسبی براش نمیتونه باشه. وقتی داره کار کراتین انجام میده قطعا به خاطر اون سیستم حالا کاری که داره، اتوکشی که داره، موهای خشک آسیب دیده بیشتر آسیب میبینه. میتونه اگر که میخواد این کارو بکنه مویی که آسیب دیده است اول بوتاکس کنه، بعد از 1-2 ماه میتونه بره کار کراتین انجام بده. حالا برگردیم به سوال اصلیمون، کراتین میخوای بکنی یا بوتاکس و فکر میکنی کدومش برات بهتره؟ بذار یه چک لیست بهتون بدم. موهاتون خیلی وزه، حالت نمیگیره، خشکه و اینکه مرتب اتو سشوار دستته و موهای طبیعی یا رنگ شده سالمی داری، قطعاً برو سراغ کراتینه. اما اگه موهات وزه، سوخته است، دکولوره های آسیب دیده داره، حتما بوتاکس رو انتخاب کن. و اگه موهات خشک، وزه و آسیب دیده تا حدی هست اما میخوای که هم احیا بشه هم صافی داشته باشی، اول برو بوتاکس کن، بعد از 1-2 ماه برو کراتین انجام بده. اگه بخوایم یه جمع‌بندی بکنیم برمیگردیم سر همون نکته‌ای که بهتون گفتم. کراتین احیای کمتر، صافی بیشتر. بوتاکس صافی کمتر، احیای بیشتر. هیچ کدومش بهتر یا بدتر نیستن. از همه چی بستگی به موی خودتون داره. نمیتونیم بگیم کراتین بهتره، نه بگیم بوتاکس بهتره. هر دو تو زمان و مکان مناسب خوبه. و اما حرف آخر، یه چیز رو یادتون باشه، موهاتون فقط یه قسمتی از ظاهرتون نیست. دوستش داشته باشین، چون که یه بخش مهمی از اعتماد به نفسمونه. لزومی نداره همیشه گرونترین خدمات رو انجام بدیم. میتونیم با یه سری کارهای خیلی راحت حتی توی خونه از موهامون کامل مراقبت کنیم، چون خودمونم میدونیم وقتی موهامون خوشگله حال دلمونم بهتره. الان برو جلوی آینه، به موهات نگاه کن، ببین موهات واقعا چی نیاز داره، کراتین یا بوتاکس.
اگه این ویدیو برات مفید بود حتما لایک کن، چنل رو سابسکرایب کن و ویدیو رو برای دوستاتم بفرست. توی کامنت ها به هم بگو تجربه کراتین داری یا بوتاکس و اینکه این ویدیو به دردت خورده یا نه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.